با صبح انتخابات در رسانه‌های جهان، پارادوکس وفاداری پزشکیان به خامنه‌ای و وعده تغییر. رسانه‌های جهان و مقامات دولت آمریکا نسبت به ایجاد تغییر در سیاست‌های داخلی و خارجی رژیم ایران پس از روی کار آمدن رئیسی ابراز تردید کردند. خبرگزاری آسوشیتد پرس. وزارت خارجه آمریکا: انتخابات ایران نه آزاد بود و نه عادلانه. تعداد قابل توجهی از ایرانیان انتخاب کردند که اصلا شرکت نکنند. همانطور که خود نامزدها گفتند، سیاست ایران توسط ولی فقیه تعیین می شود. خبرگزاری فرانسه: صرف نظر از برنده انتخابات، در مورد همه موضوعات اصلی سیاست، حرف آخر را خامنه‌ای می زند. ودان پاتل سخنگوی وزارت امور خارجه گفت: هیچ انتظاری نیست که این انتخابات به تغییری اساسی در سیاست ایران منجر شود یا رژیم ایران را به سمت احترام بیشتر به حقوق بشر و کرامت بیشتر برای شهروندانش سوق دهد. روزنامه نیوزویک: پزشکیان متعهد شده است که هیچ تغییر عمده‌ای در حکومت ایران ایجاد نکند و در هر صورت ولی فقیه خامنه‌ای حرف آخر را در مورد سیاست جمهوری اسلامی می‌زند. گاردین: پزشکیان در تلاش برای ایجاد تغییر با میدان مین مواجه است و اگرچه گفته است به خامنه‌ای وفادار است، اما گفته است که اگر احساس کند در حال خونسا شدن است، استعفا خواهد داد و سپس برای کنارگیری از روند سیاسی به مردم فراخوان خواهد داد. سایت فاکس نیوز: گزارش‌ها و فیلم‌های شاهدان عینی شعبه‌های رأی‌گیری خالی در ایران را نشان می‌دهند. نیویورک تایم: مسعود پزشکیان اصلاح طلب خواهان روابط گرمتر با غرب با هدف پایان دادن به تحریم هاست، اما اختیارات او به شدت محدود است. وال استریت جورنال: پزشکیان متأسفانه وفاداری خود به نظام سیاسی موجود و به فرمانده نظامی قاسم سلیمانی که پیش از کشته شدن در حمله آمریکا در سال 2020 اتحادهای ایران با شبه نظامیان خاورمیانه را مهندسی کرده بود را نشان داده است.